علیکم دوستان گرامی، خیلی خوش آمدید به یه ویدیو دیگه از کال آف دیوتی موبایل. بخشی بچه من هرچی ویدیو آپلود میکنم نمیدونم چرا ولی یا بالا نمیاره اصلا. خب یعنی یکی هم مشکلاشه، اصلا بالا نمیاره. نمیدونم چرا. مجبورم برم تو یوتیوب فعالیت کنم. نگاه کنید اصلا یه لحظه لگ گرفت. دو نفری هم ریخت. دوستان چه خبر؟ آقا چه خبر؟ امیدوارم سال خوبی داشته بودید داخل پارسال و الان سال 1404 امیدوارم سال نوتون مبارک، عیدتون پیشا پیش، انشالله در کنار خانواده کلی ذوق داشته باشید و خوشحال باشید و حرفی نمیمونه. بریم ادامه بدیم. خوب با غلط کردی این منو زدی نمیدونم ایسا. دوستان لطفا حمایت کنید. قبلا حمایت میکردید اصلا در حد لالیگا، قشنگ حمایت همون خوب بود. 200 تا رسیدین دیگه ول کردید، شل گرفتید. آقا شل نگیرید، ویدیو رو لایک کنید، دمتون گرم. بذارید من مشتی باشیم و پرطرفدار. مشتی هم که شما ما نیستیم. بات بود؟ این باته؟ نه دوستان بات بود. یه پیکتر بات. چه ربطی داره؟ شده چاپر داره. خیلی بد شروع کردم دوستان. الان سیزن نمیگم، همه دیگه تو کامنت ها بگید سیزن چندیم. ببینم برنامه روشتون اوکیه. ولی خدایی دوستان قبلا خیلی خوب حمایت میکردید، الان اصلا حمایت نمی کنید. نمیدونم محتوای ویدیو خوب نیست. میگم کامنت بذار، کامنت نمیذاری. مشتی چرا نمیذاری؟ اذیتمون نکنید آقا. میگیم کامنت بذار دمت گرم. مشتی من به خاطر درآمد نیومدم تو آپارات، به خدا به خاطر درآمد نیومدم. میگم نمیتونستم بگم مشتی مثلا این کارو کن فلان بکن. مثلا میرم کاستوم از این به بعد. البته اگه این آپارات بذارم ویدیو رو آپلود کنم. نمیدونم چرا بعضی اوقات نمیذاره. دوستان تو لایف هم نیستید، نمیدونم 5-6 نفر فوق میام، بعضی اصلا نمیام. من فراموش نکنید من هنوز زندم. دوستان یکی میگه که من مردم. دادا من نمردم، من هنوز زندم. به خدا منو کشتید. نکنین. چه کاریه؟ الان میرم پیش محمد قلی بتمن. شما هم بچه هم اسم منیم زیاد سرتون رو نمی کنید تو گوشی. چرا تیرش داری تموم شد؟ دوستان همگی تو کامنت ها بگید اودن یا 117 کدوم بهتر؟ حالا یکی هم پوش میزنه.
خدایی من از این حرکت این سیزن کالاف بدم اومد، نمیدونم چرا. ولی قبلا ها مثلا گرم مستر 3 بودی کالاف نمی اومد ریست کنه بکنه تا مثلا پرو 1. نه گرم مستر شدم پرو 1. آخه این چه کاریه؟ نامرد چه کاریه؟ این چه کاریه؟ عزیز من میخوای رنگ ریست کنی مثل آدم رنگ ریست کن. فازشو نمیفهمم. فازش چیه؟ جدی فازش چیه؟ فاز این اکتیویژن چیه دوستان؟ بیا پایین دوست عزیز، بیا پایین. محمد قلی اومده. بگو فرار کن تا جایی که چرا؟ بگو بیا پایین بابا. کیلمو از من گرفت. کیل آقایون، کیل کیل. آره مثلا چنل یوتیوب هم بخوام بزنم لطفا اونجا هم مثل همینجا منو حمایت کنید. یکی خود همون رو بده من. دوستان این بازی با این گیم رو با این گست رفتیم. دسته بعدی رو با اسکین سیزن 5 رنگ کاپش میریم. کجا؟ دوست داشتیدم بگید با هانتر بریم. آقا سوهل این ویدیو رو نبین. کیا اسمشون سوهله تو کامنت ها بنویسن. سلو زیاده نمک. ببینم آتش چی گذاشتم. آتش گذاشتم مثلا نکن. آره گذاشت. چرا لگ میگیرم؟ دستم چه صدایی داد.
خب دوستان زون داره میاد با یه اسکواد. دوستان یه لحظه ویدیو رو استوب کردم، رفتم یه کاری انجام بدم، دیدم دیگه زون من رد کرده، داشتم میمردم، جونش 10 به 10 فرار کردم. یا علی. خب دوستان گرامی، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک کنید، نره تا ویدیو دیگه. خدافظ.